سلام عزیزای دل، انشالله همیتان جور و صحتمند باشین. خوش آمدین به یکی از ولاگای دیگه ما. امروز ما و بسیط جان آمدیم بیرون. کم دل ما گرفته بود بخاطر که زیاد دق شده بودیم پشت وطن، پشت فامیل، پشت خانه و زندگی دیگه. از خاطر عمر جان رفته بود کودکستان، ما خواستیم بیاییم بیرون بخاطر که امروز یک ذره هوا خوبتر بود نسبت به دیگر روزا. دیگه خواستیم بیاییم بیرون کمی از طبیعت و از فضا لذت ببریم، همچنان کمی دلتنگی های خود دور بسازیم بخاطر که امی آسمان هم دلگیر بود و باران هم که بباره دیگه باز یک ذره وضعیت آدم خراب میسازه. از او خاطر آمدیم گفتیم چند دقیقه یک ولاگ هم بگیریم و برای شما قصه کنیم، از دلتنگی های مهاجری و مسافری بگوییم، از تنهایی هایش، از سختی هایش، از مشکلاتش که واقعا بسیار سخت است مهاجر شدن، مسافر شدن، دور از وطن بودن. خب به هر حالش یک جای میشینیم با هم قصه میکنیم، گپ میزنیم، در ادامه ولاگ باشیم. سلام بسیط جان. سلام مریم جان، خوبی؟ بخیر؟ شکر الحمدلله. چی حال داری امروز؟ دلتنگی ها؟ دلتنگی خود زیاد است دیگه. امروز بازم خدا رو شکر یک هوا روشن شد و بعد از یک هفته دو هفته بارندگی های متواتر، تاریکی دیگه یک ذره هوای تاریک دلگیر است نه؟ با سر روان آدم بسیار تاثیر گذار می باشه، خصوصا گاهی که برق نمی باشه دیگه. خب بکی از مهاجر بودن بگو، از مسافر بودن بگو. البته ما براتون بگم دوستای عزیز که ما اولین بار از مسافر شدیم، یعنی اولین بار من هیچ وقت پیش از این جای نرفته بودم، دور از فامیل نشده بودم. بعد از اینکه عروسی کردم و آمدم هند دیگه، همینجا که ماندم که اینا تقریبا بخیر 5 سال 5 سال میشه نه بسیار جن کاملین هند 5 سال زیادتر در اینجا هستیم. و من یک ذره واقعا سخت بود دور از فامیل شدن، تنهایی، مهاجری، مسافری برای اولین بار. باز بسیار جان خوب بود، قبلا هم آمده بود به هند به خاطر درس و تحصیلات اینا، مسافری کرده بود، دیده بود، از سختیاش میفهمید، آشنایی داشت. اما من که نو آمده بودم واقعا بسیار برام سخت بود. روزای اول خصوصا وقتی که ما آمدم دوره آخر کرونا بود که بسیار یک وضعیت خراب بود. ما که اینجا رسیدم یک هفته بعد دیگه همه جا لاکداون شد و قرنطین شد و برای 3 ماه همگی در خانه، بسیار وضعیت ما خراب شده بود دیگه. خب به هر حالش تیر شد تا فعلا که این تقریبا 5 سال تیر شده از مسافری ما، از مهاجر بودن ما. حالم که بعضی وقتا دل آدم واقعا تنگ میشه پشت فامیل، پشت مادر، پشت پدر، پشت خانه، پشت وطن ما. یک ویدیوهای را در اینستاگرام و فیسبوک و صفحات اجتماعی میبینیم که مهاجرین امروزه چی حال روز داره در هر کشور. در پاکستان ببینیم مهاجرین میکشن، ایران هم میبینیم چی رقم مهاجرین میکشن، چقدر بیچاره، چقدر ما مردم خورزار شدیم. واقعا این چیزها را که آدم میبینه دلش سیاه میشه، دلش سرد میشه از زندگی. یعنی ما به عنوان یک انسان هیچ حق نداریم زندگی کنیم در این دنیا، در این دنیای کلان که همه ما یک روز رفته نیستیم. این دنیا به هیچ کس ماندنی نیست. اما بعضی کشورها رو میبینیم که واقعا هم به مهاجرین چی رقم برخورد میکنن، چی رقم رویه میکنن، اصلا انسان حسابشان نمیکنن. همونطور نیست بسیار جان؟ بله دقیقا. خب باز در این مورد خدا رو شکر که هند مستثناست. هند نسبت به مهاجرین نه تنها با افغان ها، از سایر کشورهای دیگه که مثل از روهنگی آمده، از بنگلادش آمده، از سریلانکا اینجا هستن، از کشورهای آفریقایی هست، از سوریه هست. خدا رو شکر حداقل پلیس، دولت، مردم، نظامشان خیلی یعنی رفتار خوب داره، نه آزار اذیتت میکنه نه دیگه. منتها شرطی است قانونی زندگی کن. قانونی منظورش است که فرض مثال به ویزا درخواست بده، اسناد و مدرکی که داری، به چی دلیل آمدی، به مهاجرت آمدی، به تجارت آمدی، به تحصیل آمدی، هم اسناد سابمیت میکنی، بعد از بر تو بعد از طی مراحل بر ویزا میتن. هرچند که همیان مشکل است. همینجا میبینین شما عزیزا، ویدیو رو میبینین که دمی چند روز مهاجرین که در هند بودن اینا هم تظاهرات کردن، مظاهره داشتن به خاطر همی که همی دفتر سازمان ملل که هست یا یونیسیار بسیار اینجا کارایشان بسیار آهسته پیش میبرن.
بسیاری از مردمایی هست که تقریبا 10 سال میشه 15 سال میشه که دمی هند هستن، اما هنوز کارشان به نتیجه مانده، هیچ کدام روشنی برشان نیست، حتی کارت ریفوجی یا کارت مهاجرتی را هنوز اینا دریافت نکردن. از همین خاطر چند روز اینا مظاهره داشتن دمی هوای گرم. باز طرفایی که ما هستیم می طرفای جنوب هند یک ذره هوا سردتر است نسبت به دهلی وقت سال بسیار گرم است، تقریبا 40-45 درجه حرارت است. نمی گرمی مردم مظاهره داشتن صبح تا دیگر تقریبا 10-12 روز اینا مظاهره داشتن. فکر کنم 9 مظاهرهشان خلاص شده که اینا هنوز هم به نتیجه نرسیدن. اونجا همچنان برشان اخطار داده شد که هنوز که اگر شما مظاهره تان ختم نسازین ما پلیس میاریم در جانتان دیگه. هیچ مظاهرهشان هم به نتیجه ختم شد، هرچند که اینا خودشان نمیخواستن که مظاهره خدا را ختم بسازن. داشتن یک مقدار دستاورد داشت، ولی اون چیزی که اونا طالبش بودن که به دست بیارن نشد نسبت مشکلات هایی که وجود داره. و اصلا قسمی است که اما آدم برو به لحاظ حقوقی و قانونیش که وقتی بری بررسی کنی یونیسیار یا دفتر سازمان ملل در امور پناهندگان و بود تو یک نهاد اجرایی نیست که بره کارهای اجرایی انجام بده و فرض مثال کسی که از یک کشور دیگه آمده پناهنده شده و با دو کارت ریفیوجی گرفته بعد بتونه بره به یک کشور دیگه دفعتاً خودش انتقالش بده. اون منتظر عزیز سال که در بر میگیره. اما بسیاری از مهاجرین است که حتی از 5 سال 10 سال 15 سال که اینجا هستن، پیش از اینکه تا دولت سقوط کنن آمدن اینجا خود ثبت ملل کردن، اما تو به نتیجه کارایشون که مانده. اینا مظاهره به خاطر ازی کردن که باید همین سازمان ملل کارای از اینا کم کم روی دست بگیره که حداقل این مثلا کسایی که برشان کار داده نشده یا ریفوجی نشدن باید به اینا کار داده شود، کسایی که ریفوجی هستن کارای از اینا پیش ببره برده شود دیگه. وضعیت‌های اینجا هرچند که وضعیت خوب نیست، مثلا مهاجرین که اینجا هستن اینا حق کار ندارن، فقط اینا حق دارن زندگی صحیح از زندگی دارن، مثلا باید خودشان به خود کار پیدا کنن، کار شخصی. البته کار دولتی خود اینجا میفهمین که بسیار به سختی به خود امی مردم هند برشان به بسیار سختی کار دولتی پیدا میشه به خاطر که نفوس از این کشور بسیار زیاد است دیگه. به مهاجرین خو اصلا کار پیدا نمیشه. اگه او کارم پیدا شود همی شغلای است که شخصی هست، او هم به بسیار مشکل تا که یک شناخت داشته باشی بعد از اون میتونی برد یک کار داده شود، در غیر صورت امکانش نیست. مثلا بعض وقتا همین مهاجرین که آمده بودن در طرفای دهلی و اینجایا خودشان رستوران باز کرده بودن یا دکان داشتن، خودشان به خودشان یک شغل یک کسب جور کرده بودن دیگه. فعلا هم حالا که بازم از گذشته کدی از 2 سال 3 سال پیش کدی بسیار خوب شده. قراره که در ویدیوهایشان در تظاهراتی که در دهلی انجام دادن افغان هم نبود، تنها از چند کشور بودن، همونطور افغان ها زیادتر تلاش داشتن که تظاهراتی که پاشون نتیجه بده، بخاطر ازی که بسیار تعداد کم مانده از افغان ها. تا 3 سال 4 سال پیش حدود 35,000 تا حد 40,000 افغان زندگی میکرد در دهلی و همی شهرهای کلان هند. حال حدود 8 یا 9,000 باقی مانده دیگه. حدوداً 20 چند هزار از اینا، بالای 20,000 20 چند هزار از اینا رفتن، انتقال پیدا کردن، بعضی در کانادا، بعضی استرالیا، بعضی در کشورهای مختلف دیگه که پناهنده میپذیرن انتقال پیدا کرده. ولی همی یک تعداد دیگه هم باقی مانده. البته اونام کسایی بودن که اسپانسر داشتن، خود در کل چیز، یعنی در چند کاتگوری بودن، هم اسپانسر بودن، هم ریفیوجی بودن، هم فرض مثال بعضی کشورها خودشان پلان برنامه‌ای که داشتن به خاطر همین اتفاقات که در افغانستان نفتی سقوط دولت دیگه بردن این منتها منظوری است که اونمو تعداد بسیار کم مانده و این خاطر میگن همین تعداد کم ماندگی در میان از اینا تعدادی از مردم است که بسیار سالها قبل هم اینجا هستن، باید اونا بلا تکلیفشان معلوم شود چرا کیسشان از طریق سازمان ملل پیش نمیره و این مسائل دیگه. برای فعلا وعده داده تا سال در ختم 2025 و شروع 2026 دولت‌هایی که مهاجرپذیر هستند یک تعداد
فرصت های مهاجرتی را اعلان میکنن و خصوص برای افغان ها دیگه. اونا در روز آخر تظاهراتشان یک یک قطعنامه هم به یک حساب صادر کردن و او را به انگلیسی ترجمه کردن. ویدیوش هست در صفحات اجتماعی، او را به دفتر کمیشنری سازمان ملل یا امور ریفوجی یونیسیار تسلیم داده دیگه. حتما اقدامات صورت میگیره دیگه، ولی اقدر کار یعنی پروسه بسیار ساده و آسان هم نیست. خب سختی خود داره، مشکلات خود داره. یک سری سهولت ها برای در هند برای مهاجرین وجود نداره. بنا به این دلیل است که دولت هند به صورت رسمی و قانونی عضو کنوانسیون مهاجرت نیست. بنابر رمی عواملی که وجود داره، یکی از دلایل جمعیت زیادی که خودشان دارند نمیخواین که به او کنوانسیون ملحق شوند و بعد دنیای از مهاجر که به خصوص از بنگلادش، از کشورهای همسایگیش زیاد غریب و مهاجر و این مسائل وجود داره که میخواه بیایه. از او بابت دیگه زیاد مسئولیت در قبال مهاجر که نمیگیره. و همین دلیل است که میگه من هیچ گونه مکلفیت یا مسئولیت حقوقی ندارم در این قبال. بالاخره اون نمونه نهاد بین‌المللی است، یک خدمات را انجام میده. بنابراین از اونمو هر کی راضی است خوب نیست. خودتان برین کار کنین، خودتان زحمت بکشین. همین که ما میگذاریمتان و کدام آزار و اذیتی نیست و ما در کنارتان هستیم و حمایت میکنیم. اینمی بر شما فکر کنم بسیار موضوع کلان است دیگه. مشکل همی است که بعد از هم یونیسیار گفته که ما بعد از این اصلا مهاجر نمیپذیریم، نه از افغانستان و نه از کشورهای دیگه که میایند در هند. ما دیگه مهاجر نمیپذیریم. دمی یک گروه مهاجرین است که در اونجا ما جزو از گروه هستیم دیگه. در اونجا امیر گفته بودن که بعد از این یونیسیار یا سازمان ملل اعلان کرده یکت بگیریم که باران شد. در جریان گپ زدن بودیم که این رقم یک باران شدید شد. اینجا هندوستان است دیگه، هر چیز امکانش هست. خب عزیزان، ما اینجا ویدیو میگرفتیم که دفعتاً باران شروع کرد و باران شد و بسیار باران شدید که در ویدیوش براتون گرفتیم. سعی کنین هند از دیگه دفعتاً این قسم باران تیز میشه. چی چرت میزنی مریم جان؟ والله بسیر جان چرتا زیاد از کدامش بگوییم. درباره هر چی که آدم فکر میکنیم، زندگی است، مشکلات خود داره، سختی هایش است، مهاجری است، مسافری است، تنهایی است. یگان وقت میبینیم مردمی که اینجا زندگی میکنن، یعنی اینا چقدر خوشبخت هستن، چقدر آرام هستن. حسرتشان هم میخورم واقعا. ایران شاید تنها من نباشم، زیادتر افغان‌های باشن، کسایی که مهاجر هستن. هر کی که ملکش نارام است، کشورشان نارام است، در حسرت از اینا هست. اینا وقتی از موضوع یگان اتفاقاتی که در افغانستان افتیده برشان قسم میکنی یا میگیم تعجب آور است. بار از پرسان میکنه چرا اوتو شده، چرا جنگ شده، چرا این مشکل پیش آمده، چرا اوتو شده، چرا گورنمنت نیست، نه دولت نیست، فلان نیست. هر بار که برشان قسم میکنی از وضعیت افغانستان یا از کشورهای دیگه که این تو اتفاقات افتیده یا چالش های مهاجرین که در کشورهای همسایه دارن، باز یک ماه یا 10 روز بعد باز یکی از دوستا دید یا همسایه دید، باز این موضوع رو پرسان میکنن. یعنی به خدا اینا بسیار برشان چی است دیگه، یعنی بسیار آرام و راحت هستن. مردم خوشبخت هستن. شاید ما 72 چندمین این 15 آگوست 72 پنجمین یا 77مین سالگرد استقلالشان است. 77 سال است اینا در آرامش زندگی میکنن که ما وطن ما سقوط کرد، وطن ما از ما گرفتن، بی وطن شدیم، بی خانه شدیم. در 15 آگوست استقلال از کشور اینا استقلال خود تجلیل میکردن، ما دیگه بدبختی را تجلیل میکردیم. یک خاطره جالب مرچه نمیشه که گفت. یک خاطره بعد خدا براتون بگیم که امروز یاد دست بسیار جان که ما سفر داشتیم، میخواستیم از اینجا بریم به طرف دهلی و از طرف دهلی میخواستیم به کابل بیاییم.
کابل بریم یا افغانستان سفر داشتیم دیگه. امو 15 آگوست روزی بود که ما در ترین بودیم، در داخل ترین بودیم. این مردم استقلال خود تجلیل میکردن، اینا شیرینی پخش میکردن، چاکلیت میدادن به همه مردم که این امروز ما استقلال خود تجلیل میکنیم. اما متاسفانه که ما و بسیجان اونجا جگرخون اردیم، ما ششته بودیم، ایران مانده بودیم چی کنیم که امی در فیسبوک و خبر امی صفحات اجتماعی میدیدیم که میگفتن کابل سقوط کرده و رئیس جمهور فرار کرده و یک قسم چیزا. یعنی بسیار خاطره بد بود، یک روز بسیار بد بود که طرف اینا میدیدیم که اینا خوشی میکردن از 15 آگوست یا روز استقلال خود تجلیل میکردن، اما ما متاسفانه جگرخون به این بودیم که وطن خود از دست دادیم و این بسیار بر جای جگرخونی بود دیگه. به هر حال سخت بود، بالاخره گذشت و انشالله که یک روزای خوب خداوند بیاره برای ما و شما کلگی در وطن خود باشن. انشالله به خیر روز برسه که وطن ما آرامی شوه و دوباره پس و همگی به وطن خود بره. میفهمم که بسیاری افغانایی که خارج از کشورم هستن اونا هم شاید آرام باشن ذهنن، اما ذهنشان درگیر همین مسائل است. وقتی که میبینن در صفحات اجتماعی خبرهای بد میشنون و میبینن حتما جگرخون میشن مثل ما، دلشان تنگ میشن دیگه. خب زیاد گپ نمیزنیم، زیاد پرحرفی نمیکنم از جای دل. خواستیم که امروز شما صحبت کنیم، از دلتنگی های خود با شما بگوییم. شما هم در کامنتات من برام نوشته کنین که در کشورهای خارجی که هستین شما چی حس دارین، چی فکر میکنین. شما هم بعض وقتا مثل ما دلتنگ وطن میشین نمیشین دیگه، حتما در کامنتات برام نوشته کنین دیگه. این بلاگ بود از بلاگ امروز ما که امروزتان قصه کردیم. انشالله براتون خستگان تمام نشده باشه. اگر چینل ما رو سابسکرایب نکردین حتما سابسکرایب کنین، شیر کنین. اگر میخواین در خوشی و غم همراه ما شریک باشین پس حتما چینل ما رو سابسکرایب کنین، نظریاتتان در کامنت نوشته کنین، همراه دوستانتان شیر کنین. تا بلاگ بعدی، خداحافظ همتون.